And now of Almighty Allah, most merciful, most gracious. So let's continue our lecture for tonight. We studied till male internal genital organs. طب male خانده بودیم مداخل the man چی بود؟ External خانده بودیم internal میخوانیم میشو. So what are some internal genital organs? چی چیزایی است the male کدام internal case? We have some structure دیگه فقط نامش است. One is ductus deferens, seminal vesicle and prostate. داخلی کدام ارگانز میل که است عبارت از چی چیزایی است؟ ductus deferens، seminal vesicle و هم prostate است. تمامش چی است انشالله دیتیلزش از اسلاید بعدی میخوایم. فقط نامش دی اسلاید دیدیم که میل باشه و internal organs باشه کدام است؟ ductus deferens, seminal vesicle and prostate. Okay. So first of all we will study the ductus deferens. Ductus deferens چی است؟ The ductus deferens also known as the vas deferens. فکرت آن باشه دو نام داره. یگان کتابا vas deferens نوشته میشه، یگان کتابا چی نوشته میکنن؟ ductus deferens. هر دویش یک چیز است. Is a muscular tube that runs from the lower end of the epididymis to the base of the prostate, where it connects to a duct of the seminal vesicle to form the ejaculatory duct. خب این میگه یک مسکولار تیوب است. چی شده شروعش از اپیدیدمس است. اپیدیدمس از کدام پارتش؟ لور پارتش. صحیح است؟ و تا به کجا؟ تا به پروستات امتداد داره یا دوام داره. صحیح است؟ نزدیک دیگه چی میشه؟ یک دگه استراکچر است که سیمینال وزیکل میگه. صحیح است؟ سیمینال وزیکل همچنان چی است؟ انترنال جنیتال یا میل چی است؟ ارگان است. هر دویش یک جای میشه چی جور میکنه؟ ایجاکولیتری داکت جور میکنه. در پیکچر میبینیم کمی خوب بفهمین. این استراکچر نامش چی است؟ اپیدیدمس که در درس قبلی خوانده بودیم. و اینجا هم چی است؟ سیمینال وزیکل داریم. بعد از چی داریم؟ پروستات داریم. استراکچر چی است؟ پروستات است. پروستات گلند. اوکی. پایین چی بود؟ اپیدیدمس. در بینش کدام استراکچری که موجود است و کانکت میکنه هر دویش نام دی چی شد؟ واز دیفرنس یا هم دوم نامش دکتس دیفرنس بود. دکتس دیفرنس یا واز دیفرنس ما خواندیم که شروعش از کجا بود؟ اپیدیدمس. این اپیدیدمس است از چی شد؟ دکتس دیفرنس شروع شد. این قسم آمد در کجا تمام شد؟ آخر تمام در کجا شد؟ پروستات گلند. شروعش از اپیدیدمس، ختمش در کجا؟ در پروستات گلند. نام دی استراکچر که ما مطالعه میکنیم چی است؟ واز دیفرنس است. اوکی. One other structure که میبینین نام دی چی است؟ سیمینال وزیکل است. کدام استراکچر سیمینال وزیکل که اسی گفت همراه واز دیفرنس یک جای شد و چی جور کرد؟ ایجاکولیتری داکت جور کرد. ایجاکولیتری داکت کدام ایجاکولیشن کی صورت میگیره؟ دو داکت رو چی میگن؟ ایجاکولیتری داکت میگن. It is about 45 centimeter long. Length چقدر است؟ 45 centimeter 45 centimeter است. At the lateral region of scrotum it can be felt as a cord like structure. وقتی که فیل بکنیم یا پالپیت بکنیم همراه کدام فینگرز ما در کجا دیده میتونیم؟ lateral structure یا lateral region of scrotum. scrotum که وقتی lateral region ببینیم استراکچر که معلوم میشه کورد لایک است. صحیح به شکل کورد است. همون نامش چی است؟ ductus deferens. So what did we study? ما خواندیم واز دیفرنس. استراکچر نامش چی است؟ واز دیفرنس. واز دیفرنس سکند نامش چی بود؟ دکتس دیفرنس. شروعش از کجا بود؟ اپیدیدمس. ختمش در کجا شده بود؟ در پروستات. پروستات گلند است. این هم اپیدیدمس است. در بینش و وسطش چی قرار داره؟ واز دیفرنس یا هم دکتس دیفرنس. یک چیزی که دیگر خوانده بودیم که همراه سیمینال وزیکل یک جای میشه یک دکت جور میکنه کو دکت چی نام دادن؟ ایجاکولیتری دکت. اوکی. لنثش خواندیم چقدر بود؟ 45 سانتیمتر و هم هی سکروتم در لترال ریجنش میگه که پالپیت کنیم میتونیم چی بکنیم؟ واز دیفرنس یا دکتس دیفرنس فیل بکنیم. اوکی. This was about was difference. Next structure که داریم seminal vesicle. این structure seminal vesicle است میبینین green color که است seminal vesicle. Okay. What is seminal vesicle? These are two sac-like structures situated behind bladder. Two in number است. دو عدد هستند. صحیح است. و این هم بلادر است. بلادر یا یورینری بلادر میگه کجا قرار داره؟ پوستیریل یا در پشت سر یورینری بلادر. تعدادش چقدر بود؟ 2 یا 2 عدد. Each vesicle is about 5 cm in length. It is duct joins the duct is difference to form the ejaculatory duct. Same sentence است. امور برتان گفته که امرای ductus difference یک جای میشه و چی جور میکنه؟ ejaculatory duct جور میکنه که رو پیش ما خوانده بودیم. صحیح؟ این هم seminal vesicle بود. این چی بود؟ واز دیفرنس یا هم دکتس دیفرنس بود. هر دویش یک جای شده بود چی جور کرده بود؟ ایجاکولیتری داکت جور کرده بود. لنثش فقط خواندین 5 سانتیمتر. سیمینال وزیکل چند است؟ 2 عدد است. بیهایند یا پوستیریور تو بلادر قرار یا موجود است.
لنتش 5 سنتیمتر است همراه واز دیفرنس یا چی یک جای میشه دکتس دیفرنس و چی جور میکنه ایژاکولیتری دکت جور میکنه. This was the explanation of seminal vesicle. Okay. The seminal vesicle creates an alkaline fluid that is high in fructose and gives sperm energy. این مهم است. اگر یک نفر میپرسه که کدام ای چیز که است فروکتوز یا انرژی که به سپرم میده تا بتوانه چی بکنه موتیلیتی بکنه یا حرکت بکنه از کدام استراکچر میشه یا کدام استراکچر دی کمک میکنه this is seminal vesicle. seminal vesicle چی کده که alkaline fluid جور کرد القلی که میگیم صحیح است. الکلاین فلوید هم جای شد در کجا در سیمن و در ضمنش چی شد فروکتوز. فروکتوز که وقت اضافه میشه در سیمن در کجا میشه در سیمینال ویدیکل. از چی خاطر به کار میاد فروکتوز کارب است نه کربوهیدرات است و کارش چیه سپرم انرژی میده وقتی که موتیلیتی میکنه حرکت میکنه تیلش ما خوانده بودیم که در تیل چی میشه به واسطه تیل حرکت میکنه در انرژی ضرورت است اون انرژی از کجا میاد از فروکتوز و فروکتوز کی جور میکنه کی اضافه میکنه در سیمن سیمینال ویدیکل. Two structures, ductus difference and seminal vesicle. This was the ductus या was difference and this structure was seminal vesicle. Okay. Another structure की आखिरी structure है internal male organ की नाम दारा prostate नाम दारा. जब भी बिनें दे तस्वीर ये हम prostate है. This is the prostate gland या गुदे prostate या हम सादा prostate में ये वही हम cut section है بالا چی است یورینری بلادر و پایین چی است یوریترا است. یوریترا چی شده داخل پروستات پاس شده پایین آمده صحیح شد. This structure is called prostate که میبینید نام هم دادش پروستات. چی است پروستات گلند یا پروستاتی را میخوانیم. A walnut sized gland called the prostate is situated between the bladder and the penis. یک استراکچر که است والنت سایز است یا قدر یک چارمغز چی است اندازه‌اش است صحیح است. سیچویشنش در کجاست موقعیتش بالا گفتیم چی است یورینری بلادر است و پایین چی است پینس است. در بین یا در وسطش که کدام استراکچر موجود است همون چی گفت پروستات گفت. جدید میتونین پایین استراکچر پینس است اوکی و بالا استراکچر چی است یورینری بلادر است. در بینش یا بیتوین در وسطش چی است پروستات گلند قرار داره و شکلش هم اندازش قدر یک چهارمغز است والنت سایز است اوکی. just in front of the rectum یک چیز دیگر هم در نظر بگیرین که از رکتم در فرانتش قرار داره. این جگه شما یادتان باشه این چیز خوانده بودیم اینجا چی است رکتم است posteriorly و anteriorly to rectum چی قرار داره prostate gland. یک قسم هم گفتم میتونم یک قسم هم میتونم که prostate posteriorly است و anteriorly است و rectum چی است posteriorly است okay. Other than that from the bladder to the penis the urethra passes through the prostate's middle. وقتی میگه یوریترا رو که میبینیم یوریترا در کجا پاس شده through the prostate middle پاس شده صحیح است. بالا یورینری بلادر پایینش هم پینس در بینش یا در وسطش چی پاس شده یوریترا پاس شده. یک قسم ما گفتم میتونیم که یوریترا مختلف پارتس داره. یک پارت از چی است پروستاتیک پارت است یا بین پروستات که تیر شده صحیح است. Okay. Next, what do we have? Due to the presence of a dense fibromuscular stroma, the prostate has a hard consistency. این چیزش میگه که است کنسیستنسیش بسیار چی است هارد است سخت است. چرا سخت است؟ خاطر ما مش فایبروماسکولار استروماش که از چی جور شده دنس است بسیار زیاد و این چیز یک جای شده استروما و چی جور شده یک دنس استراکچر جور کرده که کنسیستنسیش چی است سخت است یعنی نرم استراکچر نیست. The prostate has a hard consistency. In this stroma the glandular component is embedded. داخل زمین استروما میگه چی موجود است گلندولر کانال کمپوننت که است یا واسه این چیزی چی است گلندولر کدام حصهش که است اوکی. Let's see the structures in the picture. The picture کدام چیزا داریم همین استراکچر کی است ایری چی نام دادیم پروستات. بالاش چی بود یورینری بلادر پایینش هم چی است پینس اوکی. یوریترا رو میبینین پایین بالا هم چی است یوریترا است. این جگه دکتس داره کدام فلویدز یا کدام چیزایی رو که اد میکنه ده during ejaculation رو چی اد میکنه پروستات از کدام دکت به واسطه پروستاتیک دکت اوکی. لگه یوتریکالش است اینجا هم اوپنینگ آف ایجاکولیتری دکت است. ایجاکولیتری دکت ما خواندیم که سیمینال ویزیکل و واز دیفرنس یک جای میشد و ایجاکولیتری دکت جور میکردی چی است اوپنینگش است مینز اینجا باز میشه کدام چیزش است صحیح.
یگان دیگه گلند داریم کوپرز گلند است، یوریجینیتال دیافرام است، این تمام چیزا چی است اینجا قرار داره. So this was about prostate. prostate چی بود؟ بین یورینری بلیدر و بین پینس قرار داشت. سایزش قدر یک 4 مغز بود. از دنس کنکتیو تیشو جور شده بود، خاطر سخت بود. و کدام یوریترا بود بینش چی میشد؟ پاس میشد. اوکی. This was about prostate gland. Next میبینیم یگان کلینیکال آناتومی و هم امپلیکیشنشه. مشکل کسی داشته باشه تا دیگه or you can ask at the end. Okay, no questions. Let's study the clinical anatomy. کدام چیزا رو که ما خواندیم در reproductive system چی قسم میتونیم از او استفاده بکنیم یا کلینیکال دش چی است، کدام مشکلاتی که وجود می و کدام چیز است. صحیح. First point میبینیم the female urethra is easily infected because it is open to the exterior via the vestibule of vagina called urethritis. یک چیز فکرتان باشه کدام UTI که است urinary tract infection یا هم کدام انفکشن که میشه urethritis هم میگه. یوریترا را خوانده بودیم انفلمیشن هر چیز را آیتیس گفته بودیم ITIS انفلمیشن میگفت. دیگه وقتی که یوریترا انفلمیشن شو رو چی میگیم یوریترایتیس میگیم. صحیح. دیگه یوریترایتیس یا یورینری ترک انفکشن که است UTI زی میگه دا چی بسیار زیاد است در فیمیل جندر یا هم در کدام چیز که داریم نه در فیمیل جندر چرا زیاد است از زیر ریسک فاکتورش است و ریسک فاکتورش است که میگه کدام وستیبول اف واژینا است و کجا قرار داره اکستریور قرار داره طرف بیرون قرار داره. یک قسم هم گفته میتونیم کدام یوریترا فیمیل که است و چی است شارت است. صحیح است یا بسیار نزدیک به چی است به انس است. وقتی که نورمالی کدام انفکشنز است نورمال فلورا را خوانده باشین یگان باکتریا موجود است در کجا در لارج اینتستین و دیجیا اما باکتریا چی میشه به آسانی سرایت کرده میتونه در کجا در یوریترا از چی خاطر بسیار یک دیگه نزدیک قرار دارن و یوریترا فیمیل جندر چی است شارت است. as compared to male gender یوریترا چی است کمی دورتر قرار داره و همچنان چی است لنت زیاد است از انس چی است دورتر است. صحیح. دیگه از این خاطر د یو تی آی را میخوانیم یا یوریترایتیس ریسک فاکتورش که است بسیار زیاد کامن ده چی است د فیمیل جندر. صحیح. as compared to male gender اگر مقایسه کنیم امرای چی کدام میل جندر که صحیح است. دیگه میره برتان چی گفته اینجا اکسپلین کرده. یک استراکچر ما خوانده بودیم که چی میگفت بارتولیانز گلند میگفت یا داکت میگفت. کدام بارتولیان داکت که بودی که وقتی بلاک شوه او چی نام میدیم ما بارتولیان سیست میگیم. داکت بوده داکت وقتی بلاک شد سیکریشنش بیرون نامد و چی جور شد یک سیست جور کرد که او نامش چی دادیم بارتولیانز سیست. بارتولیان که کدام داکت بود از او که وقتی بلاک شوه و سیکریشنش بیرون نبه امور چی میگیم بارتولیانز سیست میگیم. صحیح. یک سیست و چی میشه موجود میشه یا جور میشه. اوکی. فیموسیس هم میخوانیم. یک استراکچر یک ترم است که چی میگن فیموسیس میگه. What is phimosis? Phimosis is a narrowing of the distal end of the prepuce so that it is retracted over the glans penis is prevented in sometime passage of the urine may not occur. شما دیده بودین در میل جندر که کدام است در داخل یوریترش چی است یک سکن است که مو گلانس پینس چی کرده کور کرده پیش از ختنه کردن که میگیم نه پیش از او چی می باشه یک پوست موجود می باشه که امور چی میگیم پروپیوس میگیم اسکن. صحیح. اسکن که میگه وقتی چی شوه دیستال پارتش چی شوه نیرو شوه یا باریک شوه در کدام چیز که بود موجه ریتنشن آف یورین یا کدام یورین اترا نمیشه موجه چی میشه جمع میشه و همی که جمع شد چی میشه یورین نمیمانه که بیرون چی شوه خارج شوه. این کندیشن ما چی میگیم فیموسیس میگیم. فیموسیس چی بود کدام یورینری پاتوی که ما داشتیم که وقتی یورین چی میشد بیرون میشد و پروپیوز خوانده بودیم سکنی که است اما کدام پوست که چی میکنه گلانس پینس کور میکنه اسپیشلی بیفور سرکمسیشن پیش از ختنه کردن میباشه بعد ختم میشه. دیگه امو کندیشن ما چی میگیم که وقتی دیستال پارت چی شو نیرو شوه باریک شوه یا کدام قطرش کم شوه این کندیشن ما چی میگیم فیموسیس. حال فکرتان باشه وقتی که فیموسیس شد بعد یورینری ترک انفکشن یا یوریترایتیس چانسش چی میشه زیاد میشه کلونایزیشن آف بکتریا میشه از چی خاطر در میل جندر. دیگه در میل جندر اگه ببینیم ریسک فاکتور چی است فیموسیس است. از چی خاطر از خاطر یورینری ترک انفکشن یا یوریترایتیس کدام انفکشن چی میگیم اترای سیستم که ما میگیم و در فیمیل جندر چی است فیمیل جندر نورمالی هم چی است ریسک فاکتور است از خاطر یوریترایز و چی است شارت است. اوکی. Now come to circumcision.
Circumcision چی را میگه؟ ختنه کردن میگفت is the surgical removal of the profuse. کدام پروپیوس که است یا foreskin of the penis. the glans penis دا چیزی د بالش که سکن است یا پوست است امور ما چی میگیم؟ پروپیوس میگیم. او پروپیوس که وقتی سرجیکلی ریموو میکنیم امی ریمووال یا امی پروسیجر ما چی میگیم؟ circumcision میگیم. اوکی. circumcision کدام پروپیوس که است کدام سکن امو سکن که ما دور میکنیم سرجیکلی به واسطه جراحی امو پروسیجر ما چی میگیم؟ circumcision میگیم. circumcision چرا میکنیم؟ it is a religious practice in many communities. در مختلف چیز که است کمیونیتیز ما چی داریم از religious. یک چیزی به اصطلاح مثلا کدام د اسلام که است یا د جویزم یهودیا ای تمام کریسچنز یا چی میکنه از religious practice یا چی میکنن دور میکنن. it is also done to relieve phimosis. و کدام مردم که نورمالی یا ریلیجیسلی دور نمیکنن وقتی که کندیشن به چیز شد میان آمد که چی میگفتیم؟ فیموسیس میگفتیم نه امو نیرو میشد. چی نیرو میشد؟ دستال اندیا کدام امو پاتوی تو یورین که بود. باز مجبوری است باید ما چی بکنیم؟ سرکمسیشن بکنیم. دیگه جنرالی از ریلیجیس پرکتیس میکنیم و در کدام مردم که ریلیجیسلی نیست فور ایگزامپل هندویزم یا دگان کلچر و چی میکنن نورمالی سرکمسیشن نمیکنن. صحیح است؟ دیگه وقتی بازی یه چیز میشه باید بکنیم که وقتی چی شد فیموسیس با وجود آمد. اوکی. سکروتم میخوانیم. سکروتم چی گفته؟ سکروتم because of loose skin is common site of edema. اکثر اوقات میں کدام ادیما کا است یا ادیما در کجا به صورت میں د سکروتم از چی خاطر است میگه لوز سکین داره و چیزی بسیار لوز است. اگر دنس کنکتیو تیشو یک جای باشه تو ادیما به آسانی به صورت نمیاد. صحیح است؟ دیگه سکروتم چی است میگه لوز سکین داره سکینش لوز است از این خاطر چی میشه اکثر اوقات دو ادیما به وجود میاد. Large scrotal swelling may occur particularly in elephantiasis. یا کنڈیشن سورا میگه elephantiasis. صحیح است؟ یک پاراسایت است بکتریا بنکروفتی میگهش و که وقتی چی بکنه آدم انفکتد شو امراضو دیگه چی میشه لیمف نودز که ما داریم تمام لیمف نودز چی میشه بلاک میشه لیمف درینیج نمیشه صورت نمیگیره دیگه او کنڈیشن ما چی میگیم elephantiasis میگیم. دو حالت میتونه شده که سکروتال یا سکروتم بسیار زیاد چی شوه سویل شوه. از چی خاطر سویل شوه؟ از این خاطر که لوز کنکتیو تیشو داشت. دیگه حالت هم شده میتونه خود اسپسیفیکلی میگه در کدام کنڈیشن میشه elephantiasis میشه. اوکی. یک پاراسایتیک انفکشن است با واسطه پارازیت میشه. صحیح است؟ یک کنډیشن ما خوانده بودیم یک جای که ورچی میگفت تیونیکا ویژنالیس میگفت. دو روز یادتان باشه گفتیم که تیونیکا ویژنالیس بسیار چیز مهم است. هایدروسیل is the accumulation of fluid within the tunica vaginalis. tunica vaginalis یک سپیس بود وقتی که دو چی شوه فلوید جمع شوه. let's see اینجا دیده بودیم یک چیزی بود تیونیکال ویژینیا و یکی هم چی است تیونیکا ویژنالیس. این چیزا میبینیم سپیس ایری چی نام داده بودیم تیونیکا ویژنالیس. دی تیونیکا ویژنالیس میتونه مختلف چیزا چی شوه جمع شوه. فور ایگزامپل فلوید جمع شوه بلد جمع شوه یا هم پس جمع شوه. صحیح است؟ سی کنډیشن از جمع شده میتونه و مختلف نامش میگیریم. صحیح است؟ فرست اف آل خواندیم فلوید اگر جمع میشه فلوید اگر در سپیس جمع میشه این کنډیشن ما چی میگیم هایدروسیل. اوکی. فرست اف آل تیونیکا ویژنالیس باید یاد داشته باشین این سپیس چی گفتیم تیونیکا ویژنالیس گفتیم. در تیونیکا ویژنالیس چی شده میتونه مختلف چیزا جمع شده میتونه. صحیح است؟ اکومولیت شده میتونه. اول کنډیشن ما دیدیم فلوید اگر فلوید اکومولیت میشه او کنډیشن ما چی میگیم هایدروسیل. اوکی. سیکنड کنډیشن میبینیم کلکشن اف بلد اگر جمع شوره چی میگیم هماتوسیل میگیم. هماتوسیل اکومولیشن اف چی شد بلد شد. هایدروسیل اکومولیشن اف چی شد فلوید شد و یک دیگه چیزی است که پس میگیم. صحیح است؟ وقتی که پس جمع شوره چی میگیم پایوسیل میگیم. یک استراکچر ما دیدیم یا یک سپیس دیدیم که سپیس چی میگفت تیونیکا ویژنالیس میگفت. در تیونیکا ویژنالیس میتونه شده چی جمع شوه فلوید جمع شوه. اگر فلوید جمع شد کنډیشن چی نام میتیم هایدروسیل. میتونه داخل تو بلد جمع شوه اگر بلد جمع شد کنډیشن ما چی میگیم هماتوسیل. و یا هم میتونه شده که پس اکومولیت شوه یا پس جمع شوه او کنډیشن چی میگیم پایوسیل. اوکی. فرست اف آل لیٹس ریوایز. یوریترا که است از فیمیل جندر شارت است از این خاطر چانس آف یوریترایتیس یا UTI بسیار زیاد می باشه. بارتولینز داشته بود اگر بلاک شوه کنډیشن به صورت میں که چی میگیم بارتولینز سیست میگیم. فیموسیس کدام پروپیوز که خوانده بودیم پروپیوز اگر بلاک شوه نیرو شوه کنډیشن ما چی میگیم فیموسیس میگیم. صحیح شد؟
Circumcision دگان کمیونیتیز موستلی چی می باشه ریلیجیسلی میکنیم و دگان کمیونیتیز اگر فیموسی صورت گرفت بعد از او هم انجام میدیم. چی است سرکمسیشن؟ سرکمسیشن کدام پروپیوز که دیده بودیم یا فورس کن اف پینس ہے سرجیکلی کی ریموو کنیم امی کنڈیشن ہے امی پروسیجر چی میگیم سرکمسیشن میگیم. اوکی نورمالی میتونه شده در اکثر جای باڈی چی شود ادیما صورت بگیره. کدام جای اسکین چی می باشه لوز می باشه. یک ایزو جای چی است سکروتم است. اوکی سکروتم میتونه در اکثر مریضیات اکثر انفکشنات ایشیا چی شود ادیماتیس شود. اسپسیفیکلی ما یک کنڈیشن خواندیم رو چی گفتیم elephantiasis گفتیم. اوکی then we saw tunica vaginalis یک स्पेस خوانده بودیم رو tunica vaginalis نام داده بودیم. در tunica vaginalis میتونه مختلف چیزا اکیمولیت شود. اگر blood accumulate شد رو چی میگیم هیماتوسیل. اگر فلوید accumulate شد رو چی میگیم هایدروسیل. و یا هم اگر پس accumulate شد رو چی میگیم پایوسیل. اوکی any confusions؟ Okay, let's study application and implication in nursing. How to use this knowledge کدام چیزا رو که خواندیم از نرس چی کنیم از او استفاده بکنیم. First of all, at puberty the uterus enlarges and descends to the adult position. Normally چی می باشه یوترس پوزیشنش بالا می باشه طرف ابدومین صحیح است. وقت یک نفر که به پیوبرتی رسید چی میشه دیسند میشه می در کجا میرسه تا به نورمال پوزیشنش است یا نورمال پوزیشنش در کجا است در پلویس است. اوکی نورمالی گفتیم یوترس چی می باشه بالا می باشه دیورینگ دیولپمنت امبریولوژی یا وقتی که دیولپمنت میشه انسان اشتک یا خرد می باشه بالا می باشه. طرف پیوبرتی یا وقتی که انسان در پیوبرتی میرسه طرف پایین یا طرف پلویس می که چی است adult positionش است. اوکی during menstruation the uterus is slightly enlarged and becomes more vascular. وقتی که menstruation صورت میگیره یوترس چی میشه کمی سایزش کلان میشه صحیح slightly enlarged normally چی میشه کمی slightly enlarged میشه and becomes more vascular او vascularization یا کدام blood supply شه تو چی میشه increase میشه. پیش خوانده بودیم وقتی که اوویلیشن صورت گرفت کدام اوون که آمد در وقت چی میشد کارپس لیوتم تا از وقت سیکریشن دشه کانتینیو داشته می بود تا که چی میشد یا فرتیلایزیشن صورت میگرفت یا هم چی میشد منستوریشن میشد. دیگه دیورینگ منستوریشن کدام اندومیتریوم که بود innermost portion of the uterus دو چینجز می آمد دو چینجز می گفتیم که slightly enlarge میشه و هم چی میشه vascularization یا blood supply چی میشه زیاد میشه. اوکی another condition is pregnancy. During pregnancy چی میشه the uterus is enormously enlarged. وقتی که pregnancy صورت میگیره در pregnancy یا حاملگی enormously enlarged میشه بسیار زیاد چی میشه یوترس سایزش کلان میشه. اوکی and in old age the uterus becomes smaller in size atrophy. وقتی که انسان در old age میره عمرش بسیار زیاد میشه یوترس سایزش میگه چی میشه خرد میشه یا خردتر میشه و کنډیشن ما چی میگیم atrophy میگیم. اوکی In some women, the uterus is angled backward in a position of retroversion and retroflexion. دو کنډیشن ما دیده بودیم که وقتی چی میشه یوترس میتونه posteriorly چی باشه bend باشه. کدو کنډیشن چی میگفت retroversion and retroflexion. یادتان باشه درس قبلی خوانده بودیم you can revise it from there تصویرها هم بود. دایی ما چی خواندیم mostly about uterus خواندیم. First of all دیدیم که یوترس نورمالی چی می باشه دیورینگ دیولپمنت بالا می باشه در ادلت تایم یا طرف وقت انسان که در پیوبرتی میرسه چی میشه طرف پایین یا دیسند میشه در پلویس یا کنډیشن. یوترس چی میشه در دیورینگ منستوریشن یکی واسکولاریتیش زیاد میشه و دوم چی میشه سایزش کمی زیاد میشه بسیار زیاد نمیشه کلان میشه. دیورینگ پرگننسی وقتی که پرگننسی صورت گرفت انورمسلی انلارج سایزش بسیار زیاد چی میشه کلان میشه. او در اولد ایج که وقت انسان عمرش زیاد شد چی میشه سایزش کمتر میشه کم سایز کم شدن چی میگیم اتروفی میگیم. اوکی دیکریز ان سایزش که کم شد. ان سم وومن دگان ای چیز ما خوانده بودیم د وومن یا کدام فیمیل جندر که از یوترس چی می باشه طرف بکورد بند می باشه کو کنډیشن ما چی میگیم ریتروورژن اند ریتروفلکشن میگیم. اوکی